با این معرفی میخوام درخواست کنم از هر 4 عزیز که تشریف بیارن و جلسه رو آغاز کنم. سلام دوستای عزیز، خیلی خوشحالم که اینجا میبینمتون و امیدوارم که خوب و خوش باشین. انقدر دکتر گنجوی عزیز قشنگ راجع به این کتاب صحبت کرد که من فقط بکنم تشکر کنم و جلسه رو ببندیم. ابتدا مایلم از نشر آسمانا و مهدی عزیز و همچنین آکادمی گلا و نیما جان و سایر دوستاشون برای همه زحمت‌ها و حمایتاشون صمیمانه تشکر کنم و همینطور از شما عزیزان که خیلی لطف کردین امروز تشریف آوردین و امیدوارم که جلسه امروز براتون جذاب و جالب باشه و یه تشکر ویژه از دوستای عزیزم در این پنل پریسا جان، شاهین جان و مهدی عزیز که واقعا به نظر من تکست بوک این چیزی هستن که ما اینجا میخوایم بگیم تکست بوک زنده منظورم هست و خیلی افتخار دارم اومدن اینجا و امیدوارم که من خیلی حرف بزنم این دوستان بیشتر صحبت کنم امروز برای ما. راجع به کتاب واقعا مهدی جان خیلی مفید و مختصر و عالی گفتم. من سری نوشته ها اینجا داشتم که حالا چیزایی که اشاره نکردن من فقط مکمل صحبت‌های مهدی عزیز باشه. اینه که خب همونجور که گفتن این مثل خیلی تحقیقات دیگه موضوعش اول متفاوت بود و من داشتم پژوهش میکردم در ارتباط با هویت آهنگسازای حالا هویت فرهنگی میشه بود، هویت فرهنگی آهنگسازای مهاجر معاصر ایرانی به کانادا. ولی توی جریان تحقیقام به این نتیجه رسیدم که برای فهم بهتر هویت این نسل باید ابتدا به زمینهای تاریخی و فرهنگی اونها نگاه کنم که خب ریشه در سیر تحولات اجتماعی این چند دهه اخیر ایران داره این موضوع. برای همین پژوهش من یه خورده اصطلاحاً دوربین رو چرخوندم و تمرکزم رو گذاشتم روی بعد از اینکه مصاحبه کردم با این دوستای آهنگسازان و مصاحبه رو شروع کردم به تحلیل کردن، این بود که بیام اینا رو بشینم به طبقه بندی کردنش و مقایسهش با اسناد تاریخی معتبر و با تطبیق این مصاحبه و این روایت‌ها و همینطور روایت‌های نسل قبلی ما، آهنگسازهای ایرانی نسل قبل از ماها، تلاش کردم که به یه تحلیلی نزدیکتر به واقعیت دست پیدا بکنم. به طور خلاصه توی این پژوهش سعی کردم که تأثیر تحولات اجتماعی سیاسی بعد از انقلاب 57 رو روی موسیقی و زندگی آهنگسازهای ایرانی بررسی کنم. به واقع سوال اصلی توی این پروژه اینه که جریان انقلاب و جنگ 8 ساله ایران و عراق چه تأثیری به زندگی، روند کاری و آثار این آهنگسازها گذاشته و اینکه هر کدوم از اصحاب موسیقی چطور به این شرایط واکنش نشون دادن. قبل از اینکه درباره خود کتاب حالا بخوام صحبت بکنم، دوست دارم با هم یه ترانه گوش کنیم به اسم جمعه برای جمعه که فکر کنم برای خیلی آشنا باشه. روی این آهنگ ویدیوهایی هم خودم گذاشتم که شامل تصاویر ماهای منتهی به انقلاب 57 بریم ببینیم.
خواستنش وقت عذاب چشاش ابرای سنگین میبینم داره ابر سیاه خون میچکه جمعه ها خون جای بارون میچکه نفسم در نمیاد جمعه ها سر نمیاد داشتی بستم چشامو این ازم بر نمیاد داره از ابر سیاه خون میچکه جمعه ها خون جای بارون میچکه عمر جمعه به 1000 سال میرسه جمعه ها هم دیگه بیداد میکنه آدم از دست خودش خسته میشه با لبای بسته فریاد میکنه داره از ابر سیاه خون میچکه جمعه ها خون جای بارون میچکه وقت رفتنه حسن دل چنگنه خنجر از پشت میزنه که همراه منه داره از ابر سیاه خون میچکه جمعه ها خون جای بارون میچکه بله، فقط اشاره کنم این ترانه از اسفندیار منفردزاده بود با صدای فرهاد و شعر شهریار قمری. بریم سراغ کتاب میوزیک آن بوردرلند که همونجوری که بهتی جان اشاره کردن این نسخه خلاصه شده پروژه تحقیقاتی من توی دانشگاه تورنتو که اولین جلسه درباره‌اش صحبت کردیم و به نوعی میشه گفتش که یه بازنویسی از بیشتر نکات مهم و تحقیق که توی 2 فصل اصلی ارائه شده. شباهت هر 2 تا فصل با هم دیگه در واقع در نوع ساختار روایی و بیان خطیشون از اتفاقای مهمیه که روی موسیقی و فرهنگ جامعه تاثیر گذاشتن. اما تفاوت بین این 2 فصل کتاب این هستش که توی فصل اول به تاثیر اتفاقای مهم دهه اول قرن 57 و دوران جنگ 8 ساله ایران عراق
با یه نگاه کلی و بزرگتر پرداخته شده. در واقع در فصل اول بیشتر تمرکزم روی اینه که بفهمم چه عوامل و جریاناتی در روند کلی تولیدات موسیقی در صدا و سیما و مسیر کاری موزیسین ها تاثیر گذاشتن. خب برای این منظور سعی کردم که روایت اون آهنگسازا، مسئولای صدا و سیما و وزارت ارشاد رو جمع‌آوری کنم و بعد اونا رو با اسناد معتبر تاریخی یا مقایسه کنم تا مطمئن بشم که این داستان‌ها درست و واقعی هستند. بعدم سعی کردم تم‌ها و نکات مشترک اصلی بین این روایت‌ها رو پیدا بکنم و دسته‌بندیشون بکنم. در ادامه جلسه امروزمون به فصل اول این کتاب با نشون دادن ویدیوها و صحبت‌هایی که دوستان می‌کنن و یک سری اسناد به تفصیل می‌پردازیم، ولی الان دوست دارم یکم در ارتباط با فصل دوم این کتاب صحبت بکنم. در واقع در فصل دوم همون مفاهیم فصل اول رو من دارم تعریف می‌کنم، منتها این بار از زاویه دید خودم و با یه رویکردی اتنوگرافیکال. در واقع تو فصل دوم تجربیات شخصی خودم از زندگی، تحصیل و کارم در ایران پس از انقلاب رو به تفصیل نوشتم و شرح دادم. و راستش امشب وارد جزئیات این فصل دوم نمیشم و ترجیح میدم که خودتون برید این فصل رو بخونید و امیدوارم که از این فصل از خوندنش لذت ببرید. دوست دارم راجع به رویکرد اتنوگرافیکال یه خورده صحبت بکنیم فقط و این نگاه مایکرویی که مبتنی بر روایت شخصی من هستش که از همون ابتدای کتاب با آوردن نامه‌ای به پدرم آغاز میشه که یه چند جمله از این رو در این اسلاید میتونید ببینید. خب برای اینکه من متکلم وحده نباشم امروز و من از دوستان خواهش کنم که به من کمک بکنن و مهدی جان میشه لطفاً در ارتباط با این رویکرد برای ما یکم صحبت بکنیم. ممنون میشم. در شما من قبل از اینکه صحبت رو شروع کنم ابتدا از یه کوچولو از آشنایی با کیان و کتابش میگم. سال 2014 که من به تورنتو اومدم در واقع کیان رو اینجا ملاقات کردم و همون سالا بود که کیان داشتش روی تز پی‌اچ‌دیش کار می‌کرد و ما مدام در مورد این کتاب صحبت می‌کردیم، بحث می‌کردیم. بسیاری از روایت‌هایی که خب تجربیاتی که افراد مختلف داشتن رو روی سندها با هم گاهی اوقات بحث می‌کردیم و این دقتی که کیان داشتش در واقع برای اینکه هر کدوم از حرف‌ها و روایت‌هایی که افراد مختلف از تجربیات شخصی خودشون ارائه می‌کنن بخواد یه سند دقیقی براش پیدا کنه که در واقع به نوعی جعل تاریخی اتفاق نیفته، خیلی برای من جذاب بود و باعث شد ما خیلی به هم نزدیک شدیم آروم آروم روی این قضیه و این پرفکشنیستی که توی در واقع حالا کسی که کیان رو بشناسن میدونن کاراش هست همیشه برای من جذاب بود. و نکته دوم که بحث در واقع اساس این کتاب در واقع جوهر این کتاب بهش پرداخته مربوط به دهه اول انقلاب هست و نگاه اتنوگرافی به طور کلی تاریخ نگاری توی دهه اول انقلاب و موسیقی که درستی انجام نشد، تاریخ نگاری علمی و حالا آکادمیک. البته امروز شنیدیم که دوست عزیزمون که کار جدیدی انجام دادن و ما آقای سناتور و ما هنوز استفاده نکردیم، ولی تاریخ نگاری علمی مربوط به اون دهه انجام نشد. ولی رویکرد اتنوگرافی حالا اینجوری میگم بهتره تازه بگیم اتنوگرافی، این رویکرد به دلیل اینکه طی 30 سال گذشته، حالا اگه بخوایم از 1990 بگیم در قبل،
توی پژوهش‌های کیفی که وجود داره یا کوالیتیتیو متدها وجود داره، خب یه چیز جا افتاده یه توی پژوهش‌های غربی و به خصوص توی حوزه‌های هنری اغلب خب کسانی که تو آکادمیا کار پژوهشی انجام میدن خب از این رویکرد استفاده میکنن، ولی خب تو ایران به دلیل اینکه هنوز ترجمه نشده متون مرتبط با این رویکرد و کتابی نوشته نشده و اخیراً خود من شروع کردم به فارسی نوشتن یک کتاب تو زمینه برای هم شناخته شده نیستش. من یه توضیحی به صورت، چون نمیخوام بحث رو خیلی آکادمیکش کنیم، فقط به صورت خلاصه به دلیل اینکه اهمیت کتاب کیان رو بگم به عنوان اولین تجربه‌ای که من میشناسم با این رویکرد موسیقی دیده شده یه توضیح کوچولو میدم. این اگر این فکر کنم این چراغ طرفش و راحت‌تر بشه بتونن دوستانم بخونن. این لغت آتو اتنوگرافی رو اگر که سه بخشش کنیم، آتو، اتنو و گرافی، ریشه آتو از در واقع یونانی گرفته شده به معنای خود، سلف، و اتنو از ریشهش از اتنوس گرفته شده به معنای مردم یا در واقع فرهنگ دیگری یا حتی اتنیک انگلیسی قوم، و گرافی به معنای در واقع ریپرزنتیشن هستش. و اون چیزی که آتو اتنوگرافی میخواد در واقع بهش بپردازه، این رویکرد قصدش اینه که ارتباطی بین خود و دیگری برقرار کنه، تأثیراتی که جامعه بر فرد میذاره و فرد بر جامعه میذاره. دلیل این که اصلا آتو اتنوگرافی طرح شد 30 سال پیش این بودش که خب پژوهشگرها، کسانی که خب تاریخ نگارا میمدن کتاب مینوشتن با موضوع تجربه زیسته نداشتن با اون موضوع پژوهش. مثلا فردی میمد در مورد به فرض مثال موضوعی انتخاب میکرد موسیقی و خودش موزیسین نبود، یا میمد مثلا به فرض مثال بیاد در مورد چی بگیم مثلا کانون پرورش فکری کودکان میمدن مینوشتن. این نگاه رو مثلا بذارید طرف آشنایی نداشتش با موضوع، از بیرون به اون موضوع نمیده، ولی خب مقایسه کنید با فردی که خودش توی کانون کار میکنه و این تجربه رو در واقع زندگی کرده. آتو اتنوگرافی اون چیزی که هدفشه اینه که بتونه تجربه زیسته رو در واقع بازتابی که وجود داشته تجربه کرده رو به جامعه انتقال بده و تأثیراتی که از جامعه روی خودش گذاشته در زندگی شخصی خودش در واقع قیاس کنه. این برخورد خود و دیگری در واقع اساس آتو اتنوگرافیه. بخش گرافیش که رپرزنتیشنه نحوه ارائه است. میتونه این کار به شکل موسیقی باشه، به شکل پرفورمنس باشه، تکست باشه، به هر شکل، شکل شعر باشه، به هر گونه‌ای میتونه در واقع بیان بشه. این اگر بخوایم نگاه کنیم این سه تا واژه در واقع تأثیراتی هستش که روی همدیگه در این سه تا واژه روی همدیگه دارن میذارن و ارتباطی. اهمیتش هم اینه که باید هموزن باشه، یعنی همتراز باشه. آتو اتنوگرافی قرار نیستش که زندگی من رو بیان کنه، یعنی آتوبایوگرافی نیستش. از طرفی هم اتنوگرافی نیستش، یعنی قرار نیستش ما در مورد کسی دیگه‌ای صحبت کنیم. اهمیتش روی اینه که من و دیگری باید هموزن باشیم در این جامعه. و حالا توی اسلایدهای بعدی توی که این رو چیز کنیم. حالا اون بخشی که چرا آتو اتنوگرافی، ببینید میگم تاریخ نگارا یه مشکلی که داشتن، خب این قضیه رو تجربه نکرده بودن که اینجا ما حالا تجربه فردیمون را در واقع می‌نویسیم یا ارائه میدیم. اهمیت آتوگرافی در اینجاییه که میخواد اون چیزی که به چالش میکشه، قرار نیستش که همیشه یک فرد آکادمیک با تجربه آکادمیک یا به صورت حرفه‌ای و تخصصی بیاد شروع کنه در مورد یک موضوعی صحبت کنه. گاهی اوقات هر کدوم از ماها یه سری تجربیاتی داریم که بسیار تجربیات ارزشمندی هستن، هیچ کتابی هم نوشته نمیشه.
و بسیار میتونن تغییر ایجاد کنن، میتونن به چالش بکشن و در واقع تغییر اساسی ایجاد کنن. آتوایتنوگرافی در واقع این امکان رو میده به همه، یعنی همه ماها میتونیم بیایم این رویکرد رو برداریم و شروع کنیم از یک موضوعی صحبت کنیم و توضیح بدیم. حتی انقدر این روش بازی هستش که خودش میتونه خودش هم نقد کنه، هیچ جوری نمیخواد، قصدی نداره که بیاد در مقابل تاریخ نگاری قرار بگیره، بگی که خب من میخوام حالا از این به بعد هرچی من میگم درسته، حالا تاریخ نگاری نه، اینا دارن همدیگر رو در واقع به صورت هموز تکمیل میکنن. و حتی تو نحوه ارائه ممکنه شما شاعر نباشید، ممکنه موزیسین نباشید، ولی موسیقی خودتون رو ارائه میدید به خاطر اینکه اون دریافتی که دارید رو میخواید به جامعه منتقل بدید و به شدت تشویق میکنه مردم رو که هر کسی به هر نحو اون چه که تجربه کرده رو ارائه بده، چون ممکنه اینها نوشته نشه، ممکنه پژوهشگر اصلا سراغ شما نیاد برای اینکه شما رو پیدا نکنه، برای اینکه صحبت شما رو بشنوه، روایت شما رو بشنوه. این اهمیت خب کتاب کیان از این جهت خب اهمیت داره که ایشون مثل همه ماها توی این دوره زندگی کردیم و تجربه کردیم این اتفاقاتی که توی این دهه افتاده و از دید خودش به مسئله نگاه کرده و حتی از شعری که برای پدرش گفت، از نامه‌ای که برای پدرش می‌نویسه، حتی نامه هم میتونه بخشی از آتوایتنوگرافی باشه. یعنی ما میتونیم شروع کنیم یک نامه طولانی بنویسیم و وضعیت خودمون رو شرح بدیم و به چالش بکشیم. مهمترین بخش دوباره آتوایتنوگرافی ایجاد طرح سواله. گاهی اوقات ما ممکنه نتیجه نگیریم ولی ممکنه سوال‌های خوبی بتونیم طرح کنیم که ذهن مخاطب رو بتونیم در واقع درگیر کنیم. من در مورد حالا نمیدونم الان وقت دارم تا در موردش ادامه بدم، صحبت کنم در مورد آرت ماشین و این چیزا. تو قسمت بعد و خیلی ممنون از توضیحات کاملت مهدی و مهدی چون ممنون می‌زدی فکر کنم وقت تموم شده باید بریم شده خیلی ممنون و صحبتی مهدی جان کرد میشه که با هم چقدر گپ می‌زدیم و واقعا تک تک این بچه‌ها خیلی توی پروژه به من کمک کردن و خیلی از دوستای دیگه که توی اول کتاب از همه‌شون تا اونجا که یادم تشکر کردم. ولی فقط اینو بگم که وقتی داشتم داستان خودم رو برای مهدی میگفتم تعریف می‌کردم پای تلفن و گفتم که توی آموزشگاهی که خیلی آموزشگاه معروفی نبود، مثلا اون دورانی که ما موسیقی می‌گفتیم خیلی مثل الان سر هر گوشه آموزشگاه موسیقی نبود، تک و توک بود تا اونجا که من می‌دونم یادم میاد. ولی چیزی که خیلی جالب بود و من بهشون میگم پدر اسناد یا آرشیویست عجیب غریبی هم تا که گفتش که اسم آموزشگاه چیه برام بلافاصله سند جواز فعالیت اونجا رو فرستاد که تو کتاب گذاشتم و اینو که فرستاد دیدم کلا اصلا جای این که بخوام یه خورده کشف آموزشگاه نیستیشون هر چیزی رو بگی معیار رو سریع سند رو میکنه که این حرف درسته یا نه و خیلی به من کمک کرده توی اسنادی که توی این کتاب یه بخشی ازشون هست و حالا یه تعدادش هم اینجا میشه که فرصت بشه می‌بینیم. راجع به این روی کرد حالا تجربه خود من که خیلی بحث مفصله و اصلا نمیخوام واردش بشم چون مهدی عالی گفت، ولی یه دلیل دیگرش هم بحث مخاطبه، چون برای من تاریخ که توی مدرسه میخوندم خیلی تاریخ اصلا درس جذابی نبود و این روی کرده به این شکل روایی هم برای خودم اول خیلی خیلی جذاب بود و همین که خواننده‌ها چه توی آکادمی برای پروژه تحقیقی من بود که نتیجه هم لطف کردن آخر جلسه نظر یکی از اساتید من که توی اون جوری بود اتفاقا نوشتن ایشون در واقع سوپروایزر اصلی من بودن توی دانشگاه که توی اون جلسه جوری نبودن ولی کتاب منو خوندن و این رو نوشتن. خب این خیلی برای من ارزشمند بود که اینقدر فیدبک مثبتی رو از افرادی که توی این زمینه کار میکنن و من رو میشناسن گرفتم. ولی
چیزی که میخوام بگم هدف اصلی من از نوشتن این کتاب واقعا این نبود که فقط مقبول آکادمی و دانشجو و اینا باشه. دوست داشتم که به یه تعادلی برسم که برای خواننده های عادی هم بتونه این متن کار بکنه و بعد که این کتاب اومد بیرون میخوام که نظرش هم تو از اونا رو اینجا راجبشون صحبت بکنم و ببینیم که اونها کسایی که منو نمیشناختن و خواننده‌ای هستن که الزاماً موزیسین حرفه‌ای نیستن، اونا چی فکر میکنن بعد خوندن این کتاب. یک کوتاه ببینیم، مثلا توی این قسمت ببینیم یه خواننده کتابی که غیر ایرانی بوده، براش نثر کتاب ساده و روون بوده و مطالب کتاب قابل درک بوده براش. یا یه نظر دیگه است که یک خواننده امریکایی که داره اشاره میکنه به شباهت بین فضای الان امریکا و اون دوران ایران. یا یکی دیگه شباهت بین تجربه های من و یک کسی که در یه نقطه دیگه از دنیا بزرگ شده رو داریم میبینیم که به نظرش خیلی تجربیات ماها مشابه بوده. یه نظر جالب دیگه که خود منم برام عجیب غریب بود، اون برداشتی بود که کلاً کار آهنگسازی کردن توی ایران خودش یه عمل انقلابی بوده. این نظرها از افرادی که میگم منو از قبل نمیشناختن و هیچ شاید پیش زمینه واقع فرهنگی هم با هم نداریم، برام خیلی خیلی جالب بوده بعد از اینکه این کتاب رو خوندم و گفتم که با شما در میون بذارم. و در ادامه بریم یه سری کلیپ آماده کردم که توضیح بدم. اکثرشون از مستند بزم رزم هستن که به نظرم مکمل خیلی خوبیه برای این کتاب. این کلیپی که الان می‌بینیم یک گلچینی از سرودهای انقلابیه که شب و روزها رو شاید بتونیم یه خورده نشون بده ما. مثلا تو کلیپ اول فقط سریع بگم گروه کلی که هستش، حالا زن و مرد با هم دارن میخونن این سرود انقلابی و حجاب ندارن و ممکنه یادمون نیاد که بابا چند سالی اصلا حجاب اجباری نبود. مثلا تو کلیپ بعدش بلافاصله همون گروه رو می‌بینیم ولی خانواده دیگه وجود ندارن، فقط آقایون وایسادن کنار هم می‌خونن. یا حالا تو نمی‌دونم میخوام معرفی کنم یه کلیپ دیگه هم هستش که خب تاریخیه، مال روز 12 بهمن 57 که امام برمیگردن که فرودگاه مهرآباد سرود خمینی امام جلوشون اجرا میشه که آقای شاهندیان این گروه رو از قبل جمع کرده بودن. و چیزهای دیگه مثلا چون وقت نیست فقط ببینیم، من خیلی توضیح ندم، گویاست. دیدیم یه آدم که بالانسی هم داشت بین سرودهایی که می‌بینیم بین چپی ها خیلی چیز بود، رایج بود و اون یکی دسته که راجبشون توضیح دادن، یعنی همه دارن با هم سرود می‌کنن. خب در ادامه می‌خوام این تصاویر از روزنامه اطلاعات در اسفند 57 و فروردین 58 ببینیم که فکر می‌کنم خیلی تو جو ضد طاغوت و مظاهر و نشونه‌های اون به وضوح توی فضای انقلابی دیده میشه. این برچسب اصطلاحاً ضد طاغوت و ضد پهلوی
شامل خیلی از چهره‌های محبوب و هنرمندای اون زمان هم میشه. مثلا این نگاه بندازیم که این مصاحبه مدیر اخبار و برنامه‌های رادیو تلویزیون انقلاب اسلامی که هیچ که واضح میگه اینجا به طور قاطع باید بگویم، مثلا این جمله‌شو پیدا کنم، اینجا باید باشه بالا، به طور قطع باید بگویم گروش‌ها و مهستی‌ها و هایده‌ها که در مجالس عیاشی دربار و دیگر عاملان فساد عیش و عشرت به راه می‌انداختند و با صاحبان زر و سیم انس و الفتی داشتند، به رادیو تلویزیون انقلاب اسلامی ایران راه نخواهند داشت. فکر کنم خیلی دیگه واضح دارن میگن، خیلی نکته توضیح از طرف من بیشتر نیست واقعا. توی کلیپ بعدی که درباره حمله به سفارت امریکا تو سال 58 از چند نظر در ترسیم جو انقلابی اون دوره اهمیت داره. اولین نکته اون فضای شدیداً ضد امپریالیستی یا ضد امریکایی اون زمانه. نکته دیگه صحبت‌های جناب محمدرضا لطفی هستش توی این ویدیو و شاید از همه مهمتر تاثیر عمیق این فضا به روی کودک‌های اون دوره که هم‌نسل‌های خود ما بودن که ببینید سر صف مدرسه دارن چیکار می‌کنن. من آقای سایه و جواد آذر مقابل سفارت آمریکا راه می‌رفتیم، یک گروه اومدن در مقابل درس، چون گروه می‌آمدن در سفارت. من متوجه شدم که دارن یک شعاری رو با هم میخونن بر علیه آمریکا بود و من به آقای سایه و آقای آذر گفتم ببینید این خیلی شعار کوبنده و جالبیه، اونا هم با مزاح و مقدارم با شوخی مقدارم واقعی این شعر رو که در اون شعار خونده میشد رو یک کمش آقای سایه گفت، یک کمش آقای آذر گفت. بالاخره ما اینو سرجم کردیم و من این رو یه قطعی ساختم و پخش شد. بسم الله الرحمن الرحیم. یه خورده بیشتر بریم و نمونه‌های دیگه با هم ببینیم درباره اون سیاست‌هایی که بین سال‌های 57 تا 67 که تمرکز این پروژه منم بوده که موسیقی ایران اعمال می‌شد. خیلی زیاده، اما امروز به صورت خلاصه فقط دوست دارم به 3 جنبه اصلی این سیاست‌های اسمشو بذاریم کنترل جامعه اشاره کنم. اولیش میتونم بگم سرکوب موسیقی، دومیش سانسور موسیقی و شاید از همه مهمتر سوء استفاده گسترده و هدفمند از موسیقی. یک کلیپ باز کوتاه ببینیم. توی انتهاش می‌بینیم که یه سری افراد دارن حمله می‌کنن به تالار کودکی به نظر میاد در اوایل انقلاب که اینجا نشون میده که یه سری آدم هجوم میارن و یه سری حالا اسناد دقیق بیان نیست ولی به نظر میاد کتاب‌ها، مدارک، یه سری اموالی که اونجا بوده رو میریزن و آتیش میزنن و میسوزونن و خودی هم به نظر میاد دارن کیف میکنن. ببینیم این رو. و بریم یه سری نمونه‌هایی از صحنه‌های موسیقی خیلی قدیمی و ارزشمند رو ببینیم. این مال سال 1305 می‌بینیم، حالا گویا هست تو تصویر صفحه این تصویر دشتیه که از خانم قمر ضبط شده و با همراهی مرتضی‌خان نیدابود، یا یکی از اونم قدیمی‌تر مال سال 1285 که
ضبط شده و مال آرشیو صدا و سیما هست که به این شکل این از این مدارک زیاده ولی این مش نمونه خربا. یه سری باز تصاویر میخوایم ببینیم از حمله به کنسرت چاوش در سالونی که برای خانواده شهدا یا جنگ زده ها کنسرت داشتن و میخواستن برایشون سرود انقلابی اجرا کنن که اینجا تحقیق میشه. دوست دارم حالا شاهین جان از این دوست داشته باشن بعد اینکه دیدیم راجع به صحبت بکنن. ببینیم اول این رو یه کوچولو. سلام میکنم. ممنون از کیان عزیز که منو دعوت کرد. من قرار شده یه سری خاطراتی که شنیدم و خودم هم حالا یه موقع به هنرستان میرفتم، هنرستان موسیقی میرفتم، یه سری خاطراتی دارم از اون بگم. این کنسرت رو یکی از استادای هنرستان آقای عبدالنقی افشاریان نوازنده نی تعریف میکرد که تو پارک ارم برگزار میشد. گفتش که ما رفتیم اونجا و با اسلحه اومدن روسه و به ما گفتن که دیگه اصلا اینجا وای نسیم، اینا میخوان شما رو بکشن. و ما حتی فرصت اینو نداشتیم که سازو تو جعبه بذاریم. شروع کردیم به دویدن. انقدر دویدیم که مثلا دیگه تا فاصله از اون جایی که مثلا داشتیم کنسرت می‌دادیم تا ماشین یه فاصله خیلی زیادی بود. انقدر دویدیم که همه مثلا پیرنامون پیش شده بود و این فرصت رو حتی نداشتیم که این سازو بذاریم تو جعبه، چون گفتن قرار شما رو همه رو بکشن. دقیقاً فکر کنم سال 59 58 59 بود. روایت با آقای افشاریان تعریف می‌کرد. حتما قاعدتاً بعد از جنگ دیگه که قبل از جنگ 58 59. من یه توی کلیپ اولتون که صحبت شده بود که محسی‌ها و هایده‌ها و اینا جا نداره، من سال 2011 12 آقای ناصر مسعودی تشریف آورده بودن اینجا. ما کنسرت داشتیم با دوستانم آرش امی که الان اینجا هستن تو سالن هستن. یادم تعریف می‌کردن که بعد از انقلاب ما رفتیم همه رادیو، مثلا آقای مسعودی بودن، اکبر گلپایگانی اینا بودن، گفتن اینجا شما هیچ جای دیگه ندارید. گفت ما رو بردن توی اتاق، گفتن فقط تحت شرایطی میتونید بخونید که اینجا سرود بخونید. اگر سرود میخونید میتونید کار کنید، اگر نه که برید خونه‌تون. که آقای مسعودی تعریف می‌کرد که من نزدیک مثلا 11 12 سال تو خونه بودم، مجسمه رو ساختم، چیزی یادمه. و بعد از 12 سال سر سریال میرزا کوچیک خان دوباره اومدن دنبال من، گفتن که حالا مثلا بیا شوت کن. اون چیزی که تو اون روایتی که تو روزنامه آوردیم الان رو یادم میاد گفتم یعنی منظورم فقط هایدو و محسی نبودن، یعنی خیلی از خوانندگان دیگه هم اونجا کلا حرف خوندن بودن داشتن. قبول نشد. مرسی. بریم یه کوچولو جلو اصلا ببینیم که این ماجرا به شکل خیلی رسمی‌تر از کجا شروع میشه. اینجا یه بخش کوتاهی از صحبت‌های امام رو توی جمع کارکنان رادیو دریا میشنویم مال سال 58. و از جمله چیزهایی که باز مغزهای جوانها را مخدر است و تحصیل می‌کند، موسیقی از جزئیات انسان را بیرون. خیانت است یک مملکتی، خیانت است به جوانهای ما. این میشه خب صدا قطع میشه یه خورده تو ویدیو، ولی میگه که این رو حذفش بکنیم. تمام. بریم و در ادامه مثل داکیومنت ببینیم. این صفحه اول روزنامه اطلاعات به تاریخ 2 مرداد 58 که همونجوری که اینجا می‌بینید خط کشیدم میشه که پخش موسیقی از رادیو تلویزیون ممنوع شد. بریم داخل روزنامه رو نگاه کنیم که بخشنامه‌ای که حالا آقای خودصادر میگن آقای مفتی اعلام میکنه قاعدتاً که یه حذف موقتی برای پخش موسیقی از رادیو تلویزیونه که توی صحیفه بخشنامه نوشته که اضافه شده که طول به سرودهای قابل پخش
همین که شما میگین که سرودخوانی 57 تا سروده که میتونه پخش بشه و این دیگه اون مجوز پخش نداره، حداقل تا پایان ماه رمضانی که توی تابستون میده و توی اون ماه قرار بوده که فقط سرودهای انقلابی مارش پخش بشه. آقای قدس‌زاده رئیس وقتی رادیو تلویزیون میاد میگه که این موقت خواهد بود، ولی انگار که خیلی هم موقت نبود این که فقط سرود پخش بشه. بریم جلو و چیزی که میخوام اشاره کنم اینجا اینه که این سرکوبا فقط در ارتباط با رسانه رسمی، یعنی اون دوران فقط رادیو تلویزیون بوده. این سرکوب فقط مربوط به رادیو تلویزیون نیست. باز یک کلیپ رو میخوام ببینیم با هم که یه سری از تیترهای یا به مطالب داخل روزنامه‌های اون دوران رو می‌بینیم با هم. امیدوارم که بتونیم بخونیم و اگر نه که حالا میتونم من کوتاه راجع بهش صحبت کنم. کمک کن سایه دوری از خیاله برای خواب ابریشم سازی. کمک کن با کلام عاشقانه برای زخمشم مرهم سازی. بذار قسمت کنیم تنهاییمونو میون صفحه شب زمان. بذار بین من و تو دستای ما پلی باشه واسه از خود گذشتن. بذار قسمت کنیم تنهاییمونو میون صفحه شب زمان. بذار بین من و تو دستای ما پلی باشه واسه از خود گذشتن. خب امیدوارم که این مطالب رو تونسته باشیم بخونیم و تک تک اینا میشه یه جلسه راجع بهش صحبت کرد و جنبه‌های مختلف بهش پرداخت. ولی نمیدونم این قبل از این صفحه آخر دیدیم که نوشته بودن که آقای مولوی تشریف بردن به عنوان سرپرست و ایشون کسی هستن که دو موومان از دو تا از سمفونی‌های بتهوون رو غیر قابل پخش دونستن. این شگفت انگیزه و آدم میتونه که مثلا چی بکنه. ولی مهمترین نمود این ممنوعیت‌ها رو میتونیم در حذف آواز و صدای زنها از فضای عمومی تلقی کنیم. ولی این نکته دیگه باز راجع به کتاب میگم علاوه بر اینکه روایت موزیسین‌ها رو من آوردم تو این کتاب از روایت‌های یک سری از هنرمندای دیگر که رشته‌شون موسیقی نبوده، مثلا سینما بوده، من تو این کتاب استفاده کردم. اینجا میخوام یک کلیپ کوتاه از مصاحبه اصغر فرهادی با داریوش مهرجویی رو ببینیم و بعدش بحث رو درباره سرکوب زنان و سیاست‌های ضد زن ادامه بدیم. این توی کتاب که فکر کنم مکمل جالبی باشه این مصاحبه. یه وقتش رو ببینیم. آقای چرا هم اون موقع فیلم‌های شما رو توقیف می‌کردن هم این موقع توقیف کردن؟ داستان شما چیه؟ برای اینکه همون ذهنیت دیگه فرق نمی‌کنه. شما وقتی یه کاری می‌کنی که می‌دونی برای به اصطلاح فهم این نظارت کننده ها هستن، این نظارت کننده ها هستن کی هستن، مثلا میزان سوادشون چقدره، هیچی نمیدونیم ما. یه نکته دیگه هم که وجود داره، شما قبل از انقلاب راجع به طبقه فرودست کلی فیلم ساخت کنید، بعد از انقلاب یهو چرخش کردین راجع به طبقه
حالا خب برای اینکه اون طبقه فرودست دیگه حاکم شد دیگه معنی نداره زیانه راجعه یا قصه اونا رو بخوریم. خودشون شدن همه کار، خودشون داشتن همه کار رو میکردن. اینی که من دیدم که الان واقعا اون طبقه مستضعف ما الان این زنان که دارن استثمار میشن بدجوری، اینی که نظرم معطوف شد به همین طبقه متوسط و آپارتمان. بله. خب اینجا دوست دارم از پریسا جان خواهش کنم که به من کمک بکنم که بحث رو ببریم جلو. مهدی جان معرفی مختصری از ایشون کردن. خب پریسا جان هم کلاسی منه و حالا که داشتم به پروژه نگاه می‌کردم که من چقدر بدونم تحت تاثیر کاره بودم که ایشون کرده و خیلی دامنه فعالیتشون وسیعه. ولی من قبل از که راجع به فعالیت‌های اینجاشون بخوام صحبت کنم، دوست دارم راجع به فشارهایی که توی ایران متحمل شدن برامون اگه بشه یه خورده صحبت بکنم. من یه کوچولو دوسته که خودم میدونم رو بگم. خب ایشون اولشون که زن هستن، خود این کلی داستانه توی ایران. بعد زنی که میخواد موسیقی کار بکنه، جرم دوم. بعد ایشون از یک شهری هستن برخلاف من که مثلا تهران متولد شدم و بزرگ شدم، ایشون در یه شهر دیگه‌ای داشتن فعالیت می‌کردن که خب خیلی از لحاظ امکانات، چه برای یادگیری چه برای کار کردن، کنسرت گذاشتن، هر چی در وظیفه بودن. از اون ور و شاید مهمتر از همه اینا، ایشون از یک خانواده هستن که قهوه‌ای هستن و این هم که در واقع مذهبی بوده که از طرف هیچ کدوم از حکومت‌هایی که به تاریخ معاصر ما بوده به رسمیت شناخته نشده و میخوام بگم در واقع معادله چند مشهوریه تو ذهن من که اصلا ایشون چجوری تونستن که دووم بیارن و اینقدر موفق باشن. دوست دارم خودشون صحبت بکنن و خب من صحبت رو کوتاه کنم. اول می‌خواستم از مهدی کنجری و از کیان تشکر کنم که منو دعوت کردم. همه این دلایلی که گفت من جا ندارم. میدونم خیلی از خانم‌های نوازنده و خواننده بهتر بود اینجا باشن، چون من خیلی از چیزایی که اینجا گفتم اصلا توش نبودم. یعنی جامعه بهایی هیچ وقت نبودن افرادی که نوازنده بودن یا خواننده بودن که این اتفاقات نبودن و نمیدونیم و این واقعا برای من خیلی ارزشمنده که شما گفتین جایی که من و دیگری هم قصد میشیم، این که حالا الان این فرصتی هستش که منم بتونم تجربیات یه جامعه رو با شما در میون بذارم. ولی از یه طرف دیگه چیزی که کتاب کیان برام خیلی جالب بود این که من اول اون صفحه اولش رو خوندم، نامه پدرش، و بعد دیدم که چقدر شباهت وجود داره بین تجربه‌ای که من و جامعه بهایی داشته و تجربه زندگی کیان، مثلا داستانی که در مورد پدرش میگه و اینکه چقدر تأسف خوردم که من البته کیان رو از سال 2012 میشناسم و خیلی دوستان دیگه‌ای دارم که با هم دوست بودیم، ولی به خاطر تجربه هایی که حالا هم تو ایران بوده هیچ وقت همیشه یک فاصله بوده بین ما. یکی به دلیل اینکه جامعه بهایی می‌خواست خودش رو حفظ کنه و یکی به دلیل اینکه ما هیچ وقت نمی‌خواستیم بقیه رو به دردسر بندازیم. همیشه این فاصله بود که دوستی‌ها خیلی دوستی‌های در حد سلام علیک بود یا هیچ وقت هیچ همکاری رخ نمیداد. و من تصور کنم که اگر من شاید میدونستم این داستانا رو و شاید کیان اگه داستانای منو میدونست به صورت نوعی دارم میگم، چقدر ماها میدونستیم که بینمون این تجربه های مشابه وجود داره، این فاصله ها نبود و چقدر همکاری های میتونه صورت بگیره که برای شخص من واقعا شاید اولین قدم ها بعد از اتفاق مهسا امینی بود که من دیگه فکر کردم که این خشونتی که جامعه های فرض کنید مذهبی یا برای ماینوریتی توی ایران همیشه زیر پوسته جامعه داشته تجربه میکرده، یه دفعه انقدر دیگه به وقاحت رسید و اومد به قول معروف در سطح جامعه که من فکرم که من دیگه نمیتونم تحمل کنم، من باید برم بقیه رو جمع کنم و بگم ما باید با هم یک کاری بکنیم. دیگه این قضیه خیلی بدتر از اون چیزی که 40 سالیه که ما تحمل کردیم. حالا نمیدونم چیزای دیگه هم اصلا میتونم به تدریج کنم. خیلی ممنون پریسا جان از صحبتتون و خیلی جالب بود این صحبت‌ها و این داستان شباهت‌ها که به واقع این سیاست‌ها احساس می‌کنم که
باعث شد که همه ما بترسیم، نسبت به هم بی‌اعتماد باشیم، اضطراب داشته باشیم و سکوت بکنیم و بیشتر روی اختلاف‌های ما تاکید میشه توسط نظام قدرت، در صورتی که وقتی که یه خورده فاصله میگیریم می‌بینیم چقدر شباهت‌های انکار نشدنی بین همه آدم‌ها هست. یه چیزی رو تو پرانتز اینجا بگم و اینم باز از اون اسنادیه که مهدی جان لطف کردن به من. این ببینید چیزی که میخوام اشاره بکنم، این سند مال سال 72 مال مدیر کل فرهنگ و ارشاد اسلامی استان همدانه. ایشون یه نامه میزنن به مرکز و میگن که میدونم قابل خوندنه ولی برداشت اینه تدریس موسیقی جرمه و اون دوستانی که میگن تدریس موسیقی میکنن در اون استان در سال 72 شمسی چقدر بعد از انقلاب میشه؟ بعد مدیر کل فرهنگ و ارشاد استان میگه که برای تحقیق قانونی محل مشخص ندارن. از مرکز میپرسه که کاشفان از دستور فرمود در اسرع وقت برای چگونگی برخورد با این گونه افراد که تدریس موسیقی میکنن در استان. چند سال بعد شد معاون صدای رادیو، صدای مواقع صدا و سیما. این جناب محمد حسین من نمی‌دونستم، خیلی ممنون هست. ممنون که خیلی خوب داشتن کار می‌کردن. کارشون خیلی جدی و توشا بودن. بله. بحث فقط بحث سندی نیستش واقعا. من شخصا مناطق مختلفی که خودم حضور داشتم، موسیقی‌های مختلفی که توی مناطق خارج از تهران دیدم، وضعیت توی شهرستان‌ها خیلی بدتر از تهران بود و بماند صدها سند داریم که چطوری اینا حکومت داره جلوگیری میکنه و بسیاری از اینها تعصب دارن روی چیزهایی که دارن مینوازن و اینکه دقیق زده بشه و خب این میاد تا میرسه مثلا به یک نقطه‌ای و از اینجا به بعد پنجه این فرد خب شکسته میشه و دیگه نه تنها انتقال سنت شکل نمیگیره، اصلا ما نمیدونیم به چه شکله. این آدم 30 سال ساز نزده، مثلا اون موقعی که ما 30 سال ساز نزده و این اون دردیه که خب گاهی اوقات شاید توی تاریخ نگاری ما نوشته نمیشه. برای این باز آتروتنوگرافی اهمیت پیدا میکنه که خب حالا دنیا از دید این فرد چیه، دنیا از دید منی که دوست داشتم اون موسیقی رو با اون روایت بشنوم و نتونستم بشنوم، خب از نگاه من چیه. این یک دردیه که الان صحبتی شما کردیم. اگر اینها همه ماها و خیلی افراد دیگه نیاز نیست حتما تاریخ نگار باشیم، اگر مسئله‌ای رو داریم بیایم بیانش کنیم به یه شکلی، اتفاقی که برامون افتاده این خود به خود ما درد مشترک پیدا می‌کنیم ولی خب انتقال داده نمیشه. آتروتنوگرافی این تشویق رو میکنه برای همه که بیایم و روایت‌های خودمون رو ارائه بدیم، چون مطمئنا این تجربیات بسیاری نوازنده‌ها اینجا هستن که خود شما مثلا افراد زیادی هستن که توی این دهه ساز زدن و بسیار میخوان تجربیات جالبی شاید داشته باشن که بتونن بگن چه اتفاقای جالبی تو اون دوره افتاده یا چه اتفاقات دردناکی افتاده. میخوام بگم باز این اهمیت آتروتنوگرافیه. مرسی مهدی جان. و خوندن نکته اینه که این سرکوب گسترده برای سالها به انواع اقسام مختلف ادامه داشته. این نکته‌ای که حالا می‌خواستم اشاره بکنیم بهش و به اون تیتری که بودش در ارتباط با وزارت ارشاد سریع بهش نگاه کنیم. روزنامه اطلاعات 9 مهر 59 که می‌بینید نوشته وزارت ارشاد ملی تعطیل شد. خب می‌دونید وزارت فرهنگ و هنر تغییر نام داد در اوایل انقلاب به وزارت ارشاد ملی، ولی در همین سال 59 تعطیل میشه و علت تعطیلی موقت وزارت ارشاد رو وزیر ارشاد و میگن که این بوده که این وزارتخونه که ما داشتیم وزارت سانسور بوده و در آینده میشه انشاءالله وزارت ارشاد اسلامی. این
تغییر اسم به نظر من از ملی به اسلامی اون کلید واژه بسیار مهمی که من تو ذهنم دارم. یعنی میخوام بگم این تغییر نام فقط در اسم خلاصه نمیشه و از همین زمان، یعنی از پاییز 59 به بعد ما شاهد سرکوب و پاکسازی به مراتب گسترده‌تر هستیم در مراکز فرهنگی و آموزشی، چیزی که شاید همه شنیده باشیم و راجبش خونده باشیم یا حتی تجربهش کرده باشیم به سال معروفش انقلاب فرهنگی ایران. بریم جلو و بریم سراغ نکته دوم، بحث موضوع سانسور. من یه سری کلیپ که در ادامه می‌بینیم در واقع توشون مدیران وقت سازمان در حقیقت مدیر موسیقی صدا و سیما و مدیر وقت وزارت ارشاد توی صحبت می‌کنه. می‌خواستم که فقط با چهره‌هاشون و اسامیشون آشنا باشیم که بدونیم که کی داره صحبت می‌کنه. اولیشون جناب شاهنگیان که کار امید امامش رو دیدیم، ایشون مدیر وقت مرکز موسیقی صدا و سیما بودن بین سال 58 تا 61. بعدی آقای مهدی کریمی که تو این کلیپا یه صحبت‌هایی می‌کنن در ارتباط با اون سیاست‌ها که ایشون بین سال 65 تا 68 هم سمت رو داشتن و نفر آخرم جناب مراد خانیه که خب ایشون خیلی سمت‌های مختلف داشتن، ولی در ارتباط با وزارت ارشاد بخش مرکز موسیقیش که ببخشید اینجا باید بگیم مرکز سرود، اینم یکی از اون تناقض‌های جالبه. توی ارشاد میگفتن مرکز سرود، در صدا و سیما میگفتن مرکز موسیقی، یعنی دو واژه مختلف برای یک کارگر. ایشون بین سال 69 تا 84 در 4 دوره ریاست جمهوریشون بودن و داشتن کار می‌کردن. و همینطور توی این کلیپ‌ها چند تا از آهنگسازهای بسیار فعال اون دوران که با صدا و سیما همکاری می‌کردن می‌بینیم. جناب راغب که معروف هستن به مرد هزار آهنگ، بسیار کار نوشتن برای صدا و سیما. جناب برنجان که به این نام توی ایران معروفن، به اسم دیگه در خارج از ایران معروف هستن ایشون سرود خلبانان ملبانان که حتما میشناسین رو ساختن و حسن ریاضی که معروف هستن به سرود فعلی جمهوری اسلامی که سالها بعد سفارش داده شد و ساخته شد. بریم سریع‌تر جلو یک کلیپ ببینیم از 25 خرداد 59 که ملاقات امام هست با کارکنان یا مدیران رادیو تلویزیون یا شاید رادیو فقط. بشنویم. ای مجاهد شهید مطهر مرتضی چو آیین از اول که بهتر سرایی پیدا کرد، از اول راجع به رادیو تلویزیون همیشه این مطلب را میگفتم که اینجا باید اصلاح شد و با اصلاح این خیلی از امور اصلاح میشه. یک سرودی که اسم از خدا و الله و امام و انقلاب اسلامی درش بشه توضیح نشد. ما شروع کردیم در این جهت نکرد. سرودهایی که مهیج است، سرودهایی که مفید است، مهیج است که من اشکالی نداره. سرود فهمی اشکالی نداره. یه جورایی پل عبور بود وقتی که سرود شهید مطهری در اومد و اون تاییدی که امام کردند و اینها خیلی کار رو راحت تر کرد. ببینید میگه موسیقی شهید مطهری با چی زدن؟ تار که داره، ظاهرا حرامه. تنبور که داره، حرامه. ویولون که داره، قرقمیش داره، همه اینا داره. و چیز ترکیبش حرام نیست از دیدگاه امام. کلامش بر موسیقی، کلامش بر موسیقی سواله. و ببینید آقای شاهنگیان که مدیر بودن اون دوران در صدا و سیما چقدر متعجب دارن صحبت میکنن در این مورد. دوست دارم شاهین جان یه روایتی در ارتباط با این سرود بگن که آهنگسازش رو هم روایتش این بود که این سرود رو قبل از انقلاب ساخته بود و مثل اینکه هم ضبط هم کرده بود
برای خانم هایده خانم هایده بخونن. منتها بعدش که چیز سفارش دادن، بعد از اینکه آقای مطهری ترور شد سفارش دادن که یه آهنگ بساز، همون شب این آهنگ رو برمی‌داره این سروده تحریر می‌ذاره با یه شعر جدید با یه شعر جدید و شعر بر موسیقی از خود آقای شاهین‌نژاد سوار میشه و در حقیقت اون موسیقیه رو شاید من بگم چون اسمش از شهید مطهر بگم تطهیر میکنه موسیقی و یه جوری حالا آب توبه میزنه. ولی از این نقطه به بعد نکتهش اینه، این یک کار خیلی تاریخی، چون از این نقطه به بعد تولید حجم انبوهی از آثاری که در متن ارزش‌های انقلاب و جنگی شروع میشه. یعنی اونجا می‌بینن که اونا خیلی راحت موسیقی بنویسن به شرطی که فقط حواسشون به شعرش باشه، یعنی تار و اینا هیچ کدومش مشکلی در آثار نداره، صدای زن هر چی. بریم یه خورده اینا رو ببینیم، این تناقض‌ها جالب برای من. مثلا خود موزیسیان‌ها راجع به رفتارهای مسئولین چی میگن خودشون؟ من زیاد صحبت نکنم. یه بار من داشتم با ساز میرفتم جام جمع، اون زمانم بچه‌های کمیته بودن دیگه، وای میستدن توی حراست اونجا. برگشت من گفت باز که این میزگون پیزگوناتون رو برداشتن. گفتم ببین این کاری که شما میشنوی الان، این سرودها و مارشایی که میشنوی، اینا با این سازا میزنن دیگه، با قابلمه که نمیزنن، با اینه. شبان می‌خواستی جابجا بشی با تفنگ جلو آدمو می‌گرفتن، این هموطنت بود، این بچه محلت بود، ولی گذاشته بودنش توی مأموریتی که ضد تو عمل می‌کرد. ماشین تو می‌زدی بالا، این چیه؟ ساز. انگار تفنگ اسلحه گرفتن. اگر کسی کارت حمله ساز، مثل حمله اسلحه بود، کارت اسمش هم بود کارت حمله ساز، مثلا مجوز حمله ساز، از میاد از مرکز سرود و آهنگ‌های انقلابی برای که سازشون میتونن با خودشون ببرن و بیارن مجوز میگرفتن. متن نامه رو به شما میگم نوشته برادر علی رحیمیان، میتونن با خودشون یک مثلا ویولون جعبه ساز مثلا با دستگاه پخش صوت حمل کنن. این نامه رو بدون دستم گفتم بابا این که تو ما عجیبمون دراریم که زدن دیگه ساز. برخوردی که با موضوع میشد یک برخورد دفعی با مسئله میشد، یه وقتایی شرایطی هم پیش اومد که نمیتونستن تصمیم. بله، این خلاصش بخوام بگم از یه طرف یه سری مجاز بودن که بیان برخورد بکنن با آدما در سطح شهر تحت مأموریت‌های مختلف، از اون برم به این موزیسیان‌های مجوز میدادن که بیان تا اونو خواستن باشون مجوز کنیم در هم بگن که ما مجوز داریم. یه تناقض خیلی دلیلیه به نظر من. ببینیم دیگه از این مجوزها رو ببینیم. این مجوز خانم مرضیه هست، باید به سالش دقت کنیم. این مجوز موقت مال سال 1367 که بهشون اجازه داره که چی کارهایی با این سازشون بکنن و چه کارهایی هم حق ندارن میکنن. ایشون با ساز تخصصی خودشون ستار میتونن که اونو با خودشون هم بکنن، فقط جهت تمرین سرود و آهنگ‌های انقلابی و آموزشش، و اون گواهی فقط برای استفاده توی مراکز آموزشی و تمرینه و صاحبش در مورد کتبی نموده که حق استفاده از ساز خودشون در محافل غیر شرعی و مراکز عمومی غیر رسمی نداره و اگه مامورای دولت این رو مشاهده بکنن در صورت تخلف ساز رو که توقیف میکنن هیچ این گواهی رو هم ابطالش میکنن. و به اضافه اینکه ایشون مجوز تأسیس کلاس آموزشگاه هم نداره. یعنی خیلی جالب نوشتن. حالا چیزی که من میخوام ازت بکنم اینه که ببینید حتی خود خانم مرضیه هم داشته سعی می‌کرد طبق دستورالعمل‌های ارشاد عمل بکنه. اون مال سال 67 خب دقت بکنید جالبه و واقعا به معنی واقعی کلمه برای هر فعالیتی توی عرصه موسیقی نیاز به مجوز بوده. اینم در باورتون نشه هر کاری. شاید جان دوست دارم یه خورده برای ما بگین از خودتون اون مجوزی که
برای اون اثر که می‌خواستی چیز کنی. بعد من اگه فرصت داشتی بگم. یه آهنگی تیزر بود ساخته بودم، حدود 20 ثانیه بود، 20-25 ثانیه بود. بعد رفتم که استودیو ضبطش کنم، گفتن که باید حتما یه مجوز بگیری. بعد گفتم خب هنوز که من نساختم مثلا چیکار باید بکنم؟ گفتن نباید مجوز داشته باشی. دیگه چیکار کنم چیکار نکنم، رفتم خونه مثلا یه نوار از این مکسل خریدم با کیبورد یه دستی مثلا زدم، گفتم این ضبط کردم. خب مثلا 2 دقیقه بعد گفت مجوزی دادن شنیدی. یعنی اصلا من مطمئنم نشدیدن، فقط این که باید مثلا یه نوار بخریدم یه ذره معطل می‌شدم این چیز شد که بعد رفتم استودیو برای که بتونم اون کارو ضبط کنم. یه کار 25 ثانیه بود. 20-25 ثانیه. یه خاطره از آقای ممنون شایع جان. آقای ناصر چشم‌آذر هست. ببین وقتی که مجوز میگن این برای شعر بوده. یه چیز دیگه بگم که شما که بگم اینجوری نیست، فقط برای شعر نبوده. آقای چشم‌آذر که با اساس شناخته شده بوده، مسلماً در سال 69 باید می‌شدن دیگه. یه کار موسیقی فیلم می‌خواسته بنویسه. قبل از اینکه کار بخواد ضبط بکنه پارتیتور کارو باید می‌برده ارشاد رویکی، اونجا پارتیتور واسه یه عالمه نوت سازهای مختلف رو اینا رو دوستان ناظر ورق می‌زدن و مثلا نگاه می‌کردن اینجوری و مثلا گفتن که خوبه مثلا برو ضبط کنید. این نکته‌ایه که به خورده خب بله نکته اینجا اشاره کنم. البته سانسور یه چیزی نیستش که مربوط به جمهوری اسلامی باشه. سانسور همیشه تو ایران بوده، توی دوره پهلوی هم بود و تو دوره رضاخان خیلی شدید شد و مجوز گرفتن و اینجور چیزا همیشه بوده و همیشه حتی یه زمانی برای ضبط صفحات همین کارو می‌کردن که مثلا اسم طرف باید این چیه نمیدونم چی میخواد بخونه. تمام اینها یه سری آیین‌نامه وجود داشته، باید حتما اینا رعایت بشه. ولی خب این به این شکلش توی دهه اول انقلاب خب نه هیچ وقت برخورد این شکلی که ساز رو نتونیم بیرون ببریم. خب یه چیز عجیبی، یه اتفاق بسیار جدید رو یه چیز دیگه هم که بود که خب خیلی حالا آقای طرابت‌چیان به‌نسبت بهتر می‌دونن شورای موسیقی خیلی چیز کرده بود. مثلا آهنگ می‌سازید حتما ریتمش باید مثلا 2/4 یا 4/4 باشه، حتی ریتم یک کلیپ داره من در این مورد. آره مثلا بخوام وارد بحث سانسور بشیم، واقعا سانسور یه بحث بسیار گسترده است، چون حتی در دوره ناصریش هم ما داریم سانسور چطوری داره شکل میگیره. ولی مثلا الان صحبت صفحه میکنی، خود من 10 سند دارم که مثلا اجازه نمیدن توی منطقه مثلا عرب نشین اهواز اینجور حتی صفحات عربی پخش بشه. یعنی از قهوه خونه ها حکم دربار دوره رضاخان که این منطقه اصلا کسی حق نداره صدای صفحه قومی عربی یا کردی تو مناطق کردشی یا عربی توی هیچ قهوه خونه‌ای و ما اصلا صفحه عربی نداشتیم. این صفحات خیلیش وارد می‌شد از عراق یا سوریه وارد می‌شد و اینا می‌خواستن خود موسیقی گوش کنن. این بخش از جامعه نمی‌تونست موسیقی مورد علاقه‌ش رو گوش بده و خیلی زیاده. یعنی سانسور واقعا کاملا درسته. این ریشه تاریخی داره و به صحبت شما یک کلیپ از باز اون دوستان ببینید. بعضی از سازها رو که مشخصا در قبل از انقلاب کارشون بزمی کردن شرایط بود، اینها رو من صداهاش رو در موسیقی پایین آوردم، تنبک رو اصلا حذف کردم. یه لیست بلند بالا باور کن 0.5 متر بود از چیزایی که ممنوعه نشدون، مثلا لگاتو نباشه، شیشش نباشه، مرکوس نباشه، فلان نباشه. یکی از اون چیزایی که نباشه این چی بود؟ تنبک نباشه. من تنبک رو اصلا به طور کامل حذف کردم، جاش دف رو آوردم. دف بیا ما بیچاره داریم و حالا غلط دف زدیم. به من گفتن که حواسم به وقت باشه و ناچارم که شاید یه سری از این کلیپا رو چیکارش کنم یا خودم کمتر صحبت بکنم، فقط اینا رو پخش کنم که مهم مشکلی نیست. این آقای مهتال میگم مشکلی نیست. آره بین دو وزارت خونه محله بریم کلیپ رو ببینم.
امام که بخواهیم نظم بجیم زمان ببینید قلق غم کردن‌هایی که صورت گرفت بسیاریش از روی همین ارتفاع قامت بود. یه سری هم قد بودن و جوری نگاه می‌کردن کسی تمامات قدش خیلی بالا زیاده. خب طبیعی بود اون که باید حذف می‌شد، اون بلند قده بود که باید حذف می‌شد. شما نگاه سازنده این سرود هستن متحجرانه رو ببینید تا کجا بود. سرود خمینی امام 2 سال ممنوع پخش بود از صدا و سیما. باورتون میشه؟ استدلالشون میدونه چی بود؟ که این با ای مجاهد شروع میشه. ای مجاهد ای مظهر شرف. آخه شما ببینید چه مغزی که داره اینطوری فکر میکنه و بدبختانه اینه که میتونه تصمیم بگیره و تصمیمش عملی بشه در مملکت. نه اینا بود، اینا طبیعت حالا میگن انقلابه و اینا بود. اونیش که بده این نیست که بعدا هم ادامه پیدا میکنه. این واقعیت وجود داشت که ما به خاطر اینکه مجبور بودیم که مصلحت جمهوری اسلامی ایران رو در نظر بگیریم، برخی از به اصطلاح مصرع‌ها و سرودها رو بعد کوتاه می‌کردیم و حذف می‌کردیم که اینا گاهی به اصطلاح اون آثار هم نمی‌آوردی خراب می‌کردش. بله دستکاری حتما توش بوده. اصلاح می‌رفتن می‌کردن می‌آمدن. یا مثلا شعرش و شعر موسیقی یک جایشو ایراد می‌گرفت، اون عوض می‌شد. بعد وقتا بچه‌ها گفتن این کاری که شما آوردی به آهنگ سازه زیادی خوبه، زیادی خوشگله، این ملودی نباید باشه. الان دوره جنگ. بعضی از رفتارهای دیگر مدیریتی هم ممکن بود تاثیرگذار بشه که همین مثلا حاصلش این باشه که فلان آدم برای مدت بیاد اصلا من کار نمیکنه. فرده این مال چیزه دیگه، مال مثلا لاهوتی توده‌ایه که میدونید که این مال حزب توده است. این شعر هم مثلا شعر رحمت با خدا نیست، این راجع به میهن شرک هم است. اصلا این شعر خوبی نیست. میهن بود روی سجودم بود چه اصلا شما به سمت میهنتون مگه سجده میکنید؟ شعر توی شورای شعر مرکز احسان شایعه و رادیو رد شده بود، مونده بود این کار. آقای ثقفی صداوردار اومد پیشنهاد داد و ما این میهنه که خیلی هم بد اجرا شده و میهنه رو چون نوازنده ها خوندن خیلی کار میفته، خیلی بی‌مزه است اصلا اون کار وقتی این میاد وسط ریتم میفته. گفت اینا رو در بیاریم این یه کار میشه، اتفاقا کار دیگه اون موقع مشکل نداره دیگه، چون خطابش اصلا به جای میهن میشه خدا دیگه. اینا بودن که خیلی روی ایران و روی وطن تکه نشه. یه همچین چیز حرکت‌هایی بودش، اشتباه بود. شما مثلا بودش مثلا اینا خیلی بار چیزی داره، بار ملی و میهنی داره، ما باید به صورت تکیه‌مون روی جمهوری اسلامی باشه. اون کلید باشه‌ای که ملی تبدیل شد به ارشاد اسلامی خیلی واسش مثال هست و اینجوری هم که آقای شاهنگیان نوشتن تعریف می‌کردن یاد این سرمستر می‌کنم که چاقو دست خودش هم میتونه ببره وقتی که درست کار نکنه و سرمستر دیگه هم هست که میگن عاشق رد شروع میشه که صدای خوانم در میاد. یاد این سرمستر رو افتادم که میتونم شاهنجانم صحبت دارن در ارتباط راجع به قسمت، ولی اجازه بدید بریم جلو اگه که اشکالی نداشته باشه رو ببینیم که چجوری میشه. صحبت خیلی زیاده و وقت خیلی داره. بریم سراغ پدیده سوم از سرکوب و سانسور. بریم وارد این بشیم که از همه رو مثلا مهمترین بحث که مهدی جان اشاره کردن آرت واشینگ. حالا من تعبیر خودم میگم چون اینم یه پروژه‌ای که خیلی راجع بهش صحبت نشده. یه جور سوء استفاده از موسیقی یا هنر توسط قدرت حاکم یا به تعبیر دیگه استفاده از هنر برای زیباسازی ایدئولوژی حاکم. به نوعی یه جور پروپاگاندا
با ظاهر بطور شده فرهنگی. باز برای اینم مثال اینجا داریم، چند تا ببینیم. من که بهشانم دوست داشتن کمک بکنم وارد بحث بشن، خیلی خوشحال میشم. من دوست دارم دوباره یه فلشبک بزنم به آرتوس مکرافی به خاطر باز کتاب کیان که یکی از مسائلی که مهمه اینه که ایجاد سوال کردن. گاهی اوقات ما به یه سری موقعیت‌هایی برمی‌خوریم که بسیار پیچیده است و درست نمیتونیم توضیحش بدیم، نمیتونیم توضیحش کنیم، نمیدونیم چی درسته چی غلطه و گاهی اوقات هم به هیچ شکل واقعا نمیشه درست و غلطش رو تشخیص داد. انتخابه. توی این دهه اول انقلاب یه عده مهاجرت کردن، انتخاب کردن که مهاجرت کنن، یه عده انتخاب کردن که کار نکنن، یه عده انتخاب نکردن، بهشون گفتن شما حق ندارید کار کنید. یه عده فکر کردن که فقط اینها هستن که میتونن موسیقی رو نگه دارن، که کما اینکه خودشون گفتن که اگه ما نبودیم موسیقی از بین میره و حالا این دار مثلا موسیقی تو این چند هزار سال این همه اتفاق مثلا اگر شخص فلان نباشه موسیقی مثلا از بین میره. اون انتخابه. به هر حال تو چنین چیزی یه عده هستن خب پول نیاز دارن، زندگیشه، میگه من فارغ التحصیل موسیقی هستم و من چه کار کنم، حالا فرقی نداره. قبل از انقلاب حالا این شکلی نگاه میکردم، بعد از انقلاب این شکلی. توی چنین موقعیتایی که نمیشه واقعا به درستی توضیحش داد، این فقط همون پرسش است که ما تو آرتوگرافی سعی میکنیم خودمون یعنی شرایط خودمون رو شرح بدیم که من تو چنین شرایطی مجبورم مثلا این کار بکنم این کار بکنم، حالا جامعه میپذیره یا نمیپذیره. گاهی اوقات هم هستش که نه، اصلا بحث به حکومت مربوط میشه، حکومت داره اون پشت تصمیماتی رو میگیره و شما فکر میکنی که داری انتخاب میکنی، من حالا میام این کار میکنم. حکومت در واقع شما رو به بازی گرفته به عنوان ابزار برای اینکه بخش دیگه جامعه حواسش از موضوعات دیگه پرت بشه. که خب این 40 سال من نه این حکومت قبلی هم بودن، زمان شاه هم اتفاق افتاده، زمان رضا شاه هم اتفاق افتاده، همیشه هنر مورد ابزاری قرار می گرفته برای اینکه بخش دیگه‌ای از اتفاقات جامعه مردم بهش دقت نکنن. خب این پدیده خب آرت واشینگه. آرت واشینگ به درستی دوباره تئوریزه نشده، تمام جوانه میشه، اصطلاحی که چندین سال خب اومده بیرون، ولی اون چی که تو آرت واشینگ اهمیت داره همون دیسترکشن، حواس پرتی مردمه از موضوعاتی که گاهی اوقات ما خودمون هم حواسمون نیستش که داریم چی کار میکنیم. این باز ما نمیدونیم که داریم آرت واشینگ میکنیم. توی یک موقعیت بسیار حساس شروع میکنیم یه سری کار میکنیم، کار هنری ارائه میدیم که جامعه حواسش میاد به کار شما به فکر درآمد خود هست، ولی تو اون موقعیت که قرار بوده یک اتفاقی بیفته حواس جامعه رو پرت کردیم. این اون مسئولیته که اگه هنرمند قرار باشه مسئولیتی داشته باشه اونجاست که باید دقت کنه که داره چیکار داره میکنه و این انتخاب است دیگه که خب واقعا نمیشه گفت کی درست میگه کی غلط میگه. واقعا خیلی از همین اساتید بزرگی که تو موسیقی خودمون هستن شنیدیم خب کسی نبود، همه جا رفتن، همه یه عده نمیخوان کار کنن. خب ما بودیم، ما باید موسیقی رو نگه می‌داشتیم، ما باید فلان کردیم. بعد از سالها بعضیشون اومدن گفتن، بعد از 30 سال که گذشت اومدن گفتن که خب نه چرا کار میکنید؟ به بقیه گفتن همین کاری که خودشون در اول انقلاب میکردن
شروع کردن تو این دهه یا تو چیز شروع کردن گفتن نه نباید کار کنید و نظراتشون عوض شد. انتخابشون تو این دوره این بود، انتخابشون تو این دوره بعد. متشکرم امروز رو کنم روشن کردی موسیقی آرپاشین رو زیاده و دوست دارم که حالا سریع‌تر بریم جلو، از یه سریش رد میشن. این فقط بگم یه سری گروه‌هایی میرفتن که جبهه‌ها از مرکز از تهران فرستاده میشدن، همکاری وزارت ارشاد و جنگی که اینا میرفتن و برای رزمنده‌ها کار اجرا میکردن برای تقویت روحیه‌شون و حتی بهشون آموزش هم میدادن. سند داریم که دوره میرفتن اونجا یاد میدادن که بتونن که خودشون بزنن و بخونن. تناقض اینجا اینه که در شهر داره سرکوب میشه و در جبهه داره تبلیغ میشه، یعنی سازها هستن و این تناقضه. این اینجاشه که جوره هیچ ایرادی نداره که برن و برای رزمندان بزنن که رویشون حفظ بشه شاید از یه جنبه، ولی اینکه شما تو شهر مجوز میکنید میزنید سازها رو میشکنید و تو جبهه اینا رو تشویق میکنید، مأموریت میدید، پول میدید، هی میرن و هی به کار میکنن. اینجا با هم نمیکنید معادله. بریم نمازجمعه تهران 20 دی 64 رئیس جمهور وقت در ارتباط با این موضوع که صحبت میکنیم یه سری صحبت میکنیم برای مرد. ممکنه کسانی بپرسند که در تریبون مقدس نماز جمعه چگونه درباره هنر حرف زده می شود. همینجا خلاصه عرض می کنم که هنر در ذات خود یک چیز مقدس است. ارائه آهنگ‌های خوش تا اون حدی که با موازین شرعی سازگار باشد هنر است و یک هنر مطلوبه. اینجور نیست که همه هنرمندان زمان گذشته بد باشند. یک آهنگ منطبق با موازین شرع و خوب میتوانه اثری داشته باشه که گاهی 10 سخنرانی اون اثر رو نمیتوانه داشته باشه. یعنی که گاهی 10 سخنرانی اون اثر رو نمیتونه داشته باشه که آهنگ مطلوب میتونه که داشته باشه. بریم جلو. بر اساس این ایدئولوژی و نگاه انبوهی از کارها ساخته شده. از آهنگسازمون آقای ریاحی یکی دو تا از کاراش رو کوتاه بشنویم ببینیم. این آثار زیبایی که از شما میشنویم از جمله ساربان و بوی بهار معرف حضور همه بینندگان ما هست. از شما استفاده میکنم توضیحاتی اگه راجع به کاری که الان اجرا خواهد شد دارید برای بینندگان عزیز ما بفرمایید. بر اساس شعری از آقای مهدی کتور روم شعر کار شده. بریم جلو. بازی اجرا در ارکستر سمفونیک تهرانه که اجرا میشه به اسم سمفونی معروف به اسم سمفونی خرمشهر. این کار که باز به نظر من اتفاقات جالبی رو توضیح میدم، خودتون میدونید. با تشکر از ارکستر سمفونیک تهران. آقای مجید انتظامی سازنده قطعه حماسه خرمشهر. بله، نکته که میخوام بگم
اینه که می‌بینی که اینجا صدای خانم‌ها چقدر واضح شنیده میشد توی این اثر و آقایون همون جلو یه حرکاتی میکنن که شبیه به رقص، اگه نگیم رقصه خیلی شبیه. برشا جان خیلی ساکت میشون. یه خورده برامون میخواید بگیم یه اجرایی داشتیم، یادم قبلا به من گفته بودیم که هیئت جوری و تماشاچی اونو اگه بخوایم تعریف کنیم حالا هر چیزی شبیه بود. بله که گفتیم که چه جوری بود ماجرا. حالا اگه یادم باشه همونی که صحبت کردیم، ولی خب توی شیراز خانم‌ها اجازه نداشتن طوری آقایون اجرا کنن، ولی هر سال یه فستیوالی بود جهاد دانشگاهی برگزار می‌کردن، مسابقه بود و خیلی پررنگ بود، همه شرکت می‌کردن و انتخاب می‌شد که بری اجرا کنی و بعد تعدادی برنده می‌شدن. هیئت خانم‌ها جلوی آقایون اجرا نمی‌کردن، فقط خانم‌ها می‌اومدن، ولی هیئت داوران همیشه آقایون بود و روی سن بود. خانم‌ها می‌رفتن اجرا می‌کردن و آقایون داوری می‌کردن و برنده انتخاب می‌شدن. خب تجربه خیلی از مهم بود که پدرای ما هیچ وقت نشنیدن که ما توی بیرون توی پابلیک اجرا داشته باشیم. ولی یه نکته این قضیه جنگ که اشاره می‌کنید، چند روز به پادکست گوش می‌دادم و بعد به همین موضوع داشتم فکر می‌کردم که توی آمریکا برای میلیتاری، موسیقی میلیتاری 3 برابر تمام بودجه‌ای که برای هنر خرج میشه خرج می‌کنن به همه اون دلایلی که شما گفتین و اینکه اصلا موسیقی اونا خودشون یاد می‌گیرن اجرا می‌کنن و اینکه بتونن تحمل کنن مدت طولانی توی جنگ بودن و ظاهراً همه جای این اتفاق داره میفته که این که از نظر من اشکالش اون تناقض است که توی شهر موسیقی حرامه، در جبهه حلال، اینجاش داستان میشه واسه ما متوجه اون تاثیر هنر هستیم، ولی 100% یعنی بسیار هدفمند و فکر شده است باشه. بله صحبت زیاده دیگه بکنم طولانی باشه، ولی فقط بگم حالا بسید اصلا ببینیم اینو همزمان من صحبت میکنم اینو خود صداشو کم کنم. مثلا میمدن نوحه ها یا آهنگ های فولک ایرانی رو میگرفتن که میدونستن بسیار بسیار تاثیرگذاره برای مردم عوام، همه عام و خاص. شعرهاشو حذف میکردن، شعر نوحه‌ایش مشکلی نداره و یا شعر موسیقی خود اگر در توضیح بدم من اونا رو میگرفتم و از اون سبک‌های قدیمی رو سعی میکردم بیارم زنده کنم. ایران میگرفتن و شعر جنگی میذاشتن و بسیار بسیار تاثیرگذار بوده این آثار. نوعی بود که شاگردها و از خود منطقه خوزستان خودمون میگفتن زنگ شتری. کاروان وقتی حرکت میکنه صدای زنگ شتر رو به صدا میاد، درنگ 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 درنگ. اینجور بود که ما این سبکی میگفتن زنگ شتری. تاثیر نوحه‌های آدمای جوان‌تر، پسرها خیلی تاثیر حتی عمیق‌تری بوده نسبت به بزرگسالان به نظر من. این کلیپ‌ها می‌بینید سن آدمایی که توی جبهه هستن. چون طولانیه بخوام خیلی خستم نشیم، جمع اجازه بدیم که بریم جلو و بریم ببینیم این داستان تهییج و تشویق بچه‌ها، اون که حالا توی جبهه بود، توی صدا و سیما این کاری که ساخته میشد چه تأثیراتی میتونست بذاره از زبان خودشون بشه. من چیزی نگم. Oğlan baştan başa sen gel vardır gece milyon cavan asker İran baştan başa sen yaştan başa sen gel vardır gece milyon cavan asker. اون موقع من یادم می‌مونم به نام حق جارچسی یعنی منادی راه حق، شاید بگم حتی از خلبانان بیشتر اون موقع مورد توجه قرار گرفت. Çekeyağım toprağımdan kafer oğlu benim güzel İran'ımı bulamana paçkanımdan hey hey hey. بابام اینه که میگن مثلا روزی 10 بار پخش میشه از تلویزیون. بارها اینو فرمانده های به اصطلاح نظامی ما اذعان کردن که رادیو
مهمترین وظیفش این بود که برای ما نیرو اصلا تهییج میکرد. اینی که ما روحیه جامعه رو بتونیم بالا ببریم، این وظیفه آخوندار رو منابر نبود. اگر هم این کار میکردن بردش در حد 500 نفر و 1000 نفر بود. این موسیقی جنگ بود که هر بار که پخش میشد برخیز که دشمن به دیار آمده امروز، این بود که در واقع مردم رو تهییج میکرد. موسیقی شجاعت میده، موسیقی احساس میده، موسیقی غیرت میده. میدونید بعضی موقع میگن موسیقی حرامه، شاید راست میگن، چون موسیقی میتونه خیلی چیزا رو آدم بده. بعد یه شایعه‌ای که اینجا به وجود میاد، دوست دارم شاهین جان ساکت به شما صحبت بکنیم در مورد موضوع کودک سربازه که اصلا خودش بحث چندین و چند جلسه است که من واردش نمیشم. ولی شاید شما لطفاً بازم من یه خاطره‌ای داشتم قبل از اینکه برم هنرستان، دوم راهنمایی بودم، اوج جنگ بود، یادم زمان جنگ بود. ما رو برای کل مدرسه‌های منطقه رو برده بودن مثلا توی یه جایی برای مانور رو تبلیغات بود، فکر کنم لباس بسیجی پوشیده بودیم، 3-4 روز باید می‌رفتیم رژه می‌رفتیم یادم مثلا می‌دویدیم اینا. روز اول یه کار آهنگران پخش کرده بودن، مثلا من میشنیدم عادی بود دارم. روز دوم بازم چقدر بده، روز دوم یه ذره عادی شد برام. روز سوم اومدم خونه، همون تمام مدت داشتم اینو میخوندم. یادم برادر بزرگم شروع چی داری میخوری سرمون رفتی که بسه، همه شاکی شده بودن و واقعا تاثیر میذاشت. یعنی من فکر کنم اون تأثیری که رو بچه‌ها میذاشت که بچه 14 ساله 15 ساله میرفتن جنگ، یه تأثیرش همین تأثیر موسیقی بود فکر می‌کنم. ممنون. خواهش می‌کنم. بریم یه کلیپ جالب دیگه ببینیم، بحثمون درباره آرت واشینگ باهاش ببندیم. سرودی ما خوندیم به نام دفاع. این سرود آقای فیروز برنجان ساختن. ما طالب جنگ نیستیم، ما دفاع میکنیم از میهنمون و از دینمون. ما از برای حفظ جنگ ما از برای حفظ جنگ چی؟ ما از برای حفظ از برای حفظ دین می‌جنگیم. این بود. ما از برای حفظ دین می‌جنگیم کی طالب جنگیم. این که از سوده من خیلی دوست داشتم. ولی چیز جالبی هم اینجا هست. آقای راغب آقای ساخته بود جنگ تا پیروزی. منم اینو ساخته بودم که ما اهل جنگ نیستیم و ما دفاع میکنیم. ایشون و من هر کاری که میساختیم به قول معروف گل میکرد. این آقای قره‌باغی که ای ایران ای مغز پرگوهر اومد به من به آذری گفت آبروی ما رو بردی. گفتم کوکوی ایشون اهل رشته، میگه که ما جنگ تا پیروزی. شما که آذری هستی میگه که ما اهل جنگ نیستیم و دفاع میکنیم. حتی این شوخی بود. ای دشمن دین ای زاده کین، از خواب گران برخیز و ببین فریاد همه مرد و زن ما بر خاک فلک خیزد ز زمین. آوای همه در میهن ما از پیر و جوان نبود به جز این. آمد به آتش افروزان، آمد به آتش افروزی، جنگ تا پیروزی، جنگ تا پیروزی. و این فرمایت یک کلیپ دیگه هم هست نبینیم ولی طولانیه، نه چکار کنم. این راجع به نشونه های از سال 66 که بذارید نگاش کنیم یه خورده‌شو که به نظر مسئولا دارن یه چیزایی رو تست میکنن توی سطح جامعه از پخشش توی سینما و سینما. باز تاریخیه اجرا رو ما سال 66 رفتیم اومدیم، یعنی دعوت کردم برای تهران که ما این کار رو انجام بدیم. ارگو که اصلا نمی‌ذاشتن ببریم تو چون مشکل داشت. به خود امام گفته بودن که ارگو چی کار کنه، گفتن بیارن تو. یک دفعه جلوی امام یه سازی مثل ارگ بیاد بزنه، خیلی خواننده اصلی اون کار که می‌خواستن واقعا این اتفاق بیفته که همه فکر نکنن مثلا امام با موسیقی مخالفه، مشکلی با موسیقی داره. می‌خواسته این اتفاق بیفته که اصلا ببینن همه. گروه سرود آباده بغض کردن اما نمیدونم چرا، ولی بغض دلم گرفته بود و بعدم یعنی اجرای خوبی نبود از من.
جو سنگینی بود دیگه. امام اون بالا نشسته، ما یه بچه مثلا میخوام جای امام هم بخونیم، خودمونم در جریان بودیم که مقداری هم مشکله مثلا موسیقی میفهمیدیم دیگه، به هر حال که مقداری هم اینکه موسیقی داره اصلا اینجا اجرا میشه مورد داره. شاید یه دیگه هم که اونجا نشسته بودن تو دلشون چیزهای پشت پرده داشت که هیچ کس ندید. اخبار شبکه‌ای که این اجرا چه اتفاقاتی برای موسیقی شکل داد بعد از اینکه ما تو جلوی امام اجرا کردیم. در سال 1366 فکر میکنم بود، یه روز چهارشنبه یه نامه رو روزنامه اطلاعات چاپ کرد با امضای خانواده شهید مطهری شهید بابا. جمعه اون هفته رحمت کنه آیت الله گیلانی تو نماز جمعه میرن و اصلا به اسم آقای محمد هاشمی رو خطاب قرار میدن. یک بسیار تدارک وسیع سیاسی مذهبی هستش علیه چند تا چیز تو صدا و سیما، قضیه بازیگرای زن چه اینا و موسیقی. پاسخ اون 36 تا نماینده رو از تمام ندادن، توی نامه آقای محمد هاشمی دادن. تو نامه آقای محمد هاشمی که هست الان ببینید راجع به بازی کردن زن سوال میشه، گویندگی خبر زن اینا سوال میشه، اما راجع به موسیقی سوال نمیکنه آقای محمد هاشمی. که بعدها من شنیدم گفتش که ایشون که به توصیه آقای هاشمی بزرگ اینو سوال نکرده و چون هاشمی گفتن که امام راجع به هر چیزی کوتاه بیان، راجع به موسیقی کوتاه نمیان. اینجا یه انقلتی از امام داشته باشن دیگه بقیه خلاصه واقعی است. جوابشو خود شما بردارید نشون بدید تو فیلم. جواب از تمام است. اکثر آهنگ‌ها بلا اشکال است. گاهی خلاف به طور نادر مشاهده می‌شود که باید اجتناب. خیلی عجیب غریب شد. بریم یه با یه چیز دیگه بحث رو جمعش کنیم امشب و اونم بحثیه که اولین کنسرتیه که بلیط فروشی میشه در 6 شب اجرا میشه بعد از برگشت آقای علیزاده به ایران. ایشون و دوستاشون جمع میشن و این کنسرت رو در تالار وحدت ترتیب میدن. حرف راجع به کنسرت بسیار زیاده. ترجیح میدم شاهین جان چند تا خاطره بگن چون خودشون اونجا در شب اول توی سالن داشتن کار رو میدیدن. اول صحبت آقای علیزاده رو بگیم، باز یه رمزگشایی میخوایم بکنیم. ایشون میگن که من موقعی که میزدم اشک بی صدا میدادم. به این دقت کنیم و به حالت ایشون داستان داره پشت این صحبت. کنسرت نبود، جنگ بود. ببین با اسلحه آدم میشستن تو سالن اینجوری بود. پاییز 67 اقراق میکنم که من اشک بی صدا میریختم. بارهایی میگفتم با واقعیت داره. وقتی که نشستم و شروع کردن پامونو که انگشتامو فشار دادم زمین که ببینم من با زمین تماس دارم. این قلوب و اقراق و افسانه نیست، یعنی واقعا توی حس بی‌وزنی و یک سرگیجه خاصی بودم. و اون دوستانی که با اسلحه نشسته بودن ته سالن قنداق تفکرشون گذاشتن زیر چونهشون نشسته بودن موسیقی گوش می‌کردن. این همزمانی‌ها جالب اصلا فرصت داده باشه صحبت بکنم، ولی اینکه مثلا آتش بس داره میشه، آقای علیزاده میان به فاصله خیلی کوتاه شاید حدود یک دو ماه بعدشون آقای شجریان میان با یه دو نوازی یعنی دوئت دارن توی همین سالن تالار وحدت بعد از اجرای آقای علیزاده. میخوام بگم که این رویه ها نمیتونه همینجوری یعنی چیز باشه اتفاقی باشه، ولی اون صحبت که ایشون کردن این اشک بی صدا خیلی بچه‌های مختلف داره. میشه یکی از بچه‌هاشو بگید؟ من در درجه اول شب اول شد من شانس داشتم برم. قبل از اون کنسرت برگزار میشد ولی کنسرت رسمی نبود فروشی باشه. مثلا همون کنسرت بود که تکلیف گفتن یا سلوات میفرستادن اینا تو دقیقاً کنسرت‌های مختلفی برگزار سفارشی و خصوصی. ولی کنسرت که بلیط فروشی شده بوده اون شب بوده که تو فکر کنم اولین شبش 24 مهر بود، 24 مهر 1368. من خب با خیلی دیگه از دوستان رفتیم شب خوابیدیم. یادم اون شبم بارون شدیدی میومد. ما ساعت 89 رفتیم جلوی تالار وحدت، اونجا تو صف وایسادیم که گیشه عملا ساعت 8 صبح باز میشد تا 8 صبح مثلا واسه بلیطو بخریم.
شب خیلی بعدش مثلا من یادم رفتم هنرستان دیگه زود اومدم خونه استراحتی کردم که شبش رفتم اون کنسرت دیدم که کنسرت واقعا بی‌نظیر بود، خیلی کنسرت خوبی بود، خیلی خاطرات مختلفی هستش. متاسفانه یه چیزی هم البته شنیده بودیم که اون شب با مصادف شده بود با شبی که خبری که کشتار سال 67 بیرون اومده بود اصادش با دقیقا اون شب بود. اولین سری که منتشر شد که داما برابر با اون شب حالا بفهمید این داریم راجع به بحث چیزی که من یادم رفت بگم داریم راجع به تاب‌آوری صحبت کنیم. ببینید همه چجوری 10 سال داره می‌گذره و این کنسرت رو بعد 10 سال اتفاق میفته در ایران. از این جهت هم تاریخی بازی خاطری شما گفتین از اینکه ممکنه الان مثلا خیلی عادی بیاد ولی اینکه آقای علیزاده با خانمشون دست میدن جلوی جمعیت که تفنگ دستشونه و میگن جنگ بود، این به نظر اون چیز خاصی نیست ولی ایشون با یه خانمی جلوی 400-500 نفر تو اون دوران دست میده توی کنسرت خودش که مثلا کنار هم نشستن به عنوان مدعو. نکته زیاده راجع به این کنسرت باز میشه یه جلسه کامل نشست صحبت کرد چون خیلی جالبه، ولی بحث اینه که موسیقی‌ها ادامه دادن تا با بردن، یعنی به هر شکلی که شده. دوست دارم بهترین نمونه شاید اینجا جلوی ما نشسته پریسا جان یه خورده صحبت کنم، شاید خیلی کلام‌تره. حالا اگه یادم باشه همونی که صحبت کردیم ولی شاید خیلی از شما بدونید که باهایی‌ها رو تو ایران توی دانشگاه راه نمیدن. از بعد از انقلاب فرهنگی هیچ باهایی دانشگاه نرفته، شاید یکی دو تا طی سالها همینجوری شانس داشتن. و از سال 87 1987 جامعه بهایی خودش یک مؤسسه زیرزمینی رو درست میکنه که در حقیقت اساتیدی که از دانشگاه اخراج شده بودن حالا میان به بقیه شروع میکنن رشته‌های مختلف رو درس دادن. و وقتی که من 18 سالم بود، یعنی بعد از 20 سال بعد از انقلاب، برای اولین بار یک دوره موسیقی هم شروع شد که من جزو اولین کسایی بودم که توی جامعه بهایی رفتیم و این دوره موسیقی رو می‌گذروندیم. یه دوره 2 ساله کاردانی موسیقی بود. ما 2 هفته یه بار سوار اتوبوس می‌شدیم می‌رفتیم تهران، صبح سر کلاس بودیم، شب برمیگشتیم. و اون موقع همون اساتید همه بهایی بودن که برای 1987 دانشگاه بهایی افتاد. ولی وقتی که من 80 به دنیا اومدم، حالا دیدم 18 سالم که شد 98 اونطور همین 20 چند سال مثلا دیگه مثلا دانشگاه بهایی اومدن گفتن و چیز شد احتمالاً 1-2 سال قبل است. خیلی ممنون از همه که صبوری کردیم. صحبت زیاده، خیلی زیاده و میدونم وقتمون کمه و خیلی هم حرف زدم. من معذرت میخوام از همه. یه برای حسن خطاب قرار بود که دوستان من مهدی جان و شاهین جان اجرای دو نوازی یه دوئت داشته باشن. نمیدونم که حالا الان چجوریه. من که خیلی خوشحال میشم اگر که بشه دوستان افتخار کنم. مهدی جان میتونه مشکل نداره. دو تا شما تا صبح این دو وقت که میدونم دوست داشتین یا اگه خسته نشدن جمع برای که فضامون عوض بشه. تا شاید سازی بیارن فکر میکنم شما هم میتونید به من جواب بدید. یه بحثی که فکر میکنم دوست داشتم در موردش توضیح داده بشه، بحث ممنوعیت خروج سازنده. این هنوزم برای من سواله که مثلا این داستان چی بود که مثلا اگه کسی شما می‌خواستین ساز ببرید خارج از ایران، این چون معمولا هر چیزی که در یک کشوری ساخته میشه نامحدود در همه کشورهای جهان و در تمام تاریخ‌ها جوری که اجازه بدید شما ببرید ساز هر چیزی رو ببرید در کشور بیرون، چون این باعث ارزآوری میشه. و این خیلی برای من عجیبه. مثلا من یه سازی رو از یه خانمی چند وقت پیش گرفتم که ایشون سوئیسی هستن و این من نداشتمش این سازی که روش یه دونه از همین چیزای چی میگن مغرمون شده داره و برام خیلی جالبه. این یوهیه که روی ساز زدن و میخوام ببینم این داستانش چی بوده.
البته میدونم ولی میخوام بدونم اصلا چی تو ذهن حضرات بوده. من فقط اشاره کنم خیلی صحبت رو می‌خواستیم بکنیم. یکیش همین موضوع بود که دیدیم وقت کمه ازش رد شد. شاید اینجا خاطره داشتم و چون مثلا بحث مهمونی که میشد و این میگم سوالا خاصی صحبت کنیم رد شد کردیم. من یادم مثلا هزار که رفتم ویدیوها رو بردم دادم اونجا تک تک نگاه می‌کردم و بعد ساز میتونستیم بزنیم. بله بله. اولین باری که رفتم. خیلی خیلی خوشحال شدم. دیدن جالبش این بود که دو سه نفر بودن که این کار رو می‌کردن از اساتید و این بود این قانون زمانی که این کدوم از این اساتید فوت شد این قانون رو برداشتن. من فکر کنم برای بیشترین کمک بودش دقیقا یکیشون که فوت شد یه ماه بعد این قانون رو برداشتن. یه ماه بعد قانون رو برداشتن. شما اگه متوجه شدید برای چی رو گذاشته بودن؟ من که اصلا تخصصم این نیست و نمیدونم واقعا هیچ وقتم ساز خارج نکرده بودم این دوره بعد مثلا اون افرادی که توی دهه 60 ما که بچه بودیم توی کتاب باز یه سری اسناد در این مورد هست، مجوزها در کتاب که نشون میده که حتی مثلا می‌خواستیم که یه نمایشگاه عادی بریم و خواستیم سازها رو بذاریم تو غرفه، اینا برای مجوز میگرفته که چه کسی داره مثلا میبره اسپانیا در چه نمایشگاهی برای چه مدت زمانی و شوخی نکردم با شما وقتی گفتم که به معنی واقعی کلمه هر کاری که ربطی به داستان ساز و موسیقی داشت مجوز می‌خواست و حالا داستان ممنوعیت ها جالبه که باید راجبش بیشتر تحقیق بکنیم. من خیلی خوشحالم که دوستان میخوان که برامون انشاء بکنم و خیلی ممنونم از همه دوستان که تشریف آوردین و خیلی از پنلیست‌های عزیزمون ممنونم از سازی که نواختین و از همه این گفتگویی که ایجاد کردین. نشر آسمانا و مطمئنم در آکادمی گلا درباره ضرورت اینجور جلسه ها به شکل مستقل که بتونیم فضایی از گفتگوی انتقادی و تاریخی رو داشته باشیم برای همه ما هم میدونم به ما کمک میکنم خودمون رو بهتر بشناسیم، هم جامعه‌مون رو و هم در اعتماد سازی و شنیدن روایت های همدیگه که خیلی وقتا نشنیدیم صدای همدیگه رو میتونه کمک بکنه. شخصا بخشی از روایت های امروز مثل یه خراش عمیق روی ذهنم بود. ممنونم که از کیان عزیز که تو این کتاب خودش رو باز کرده، در اختیار قرار داده روایت های شخصی که میدونم نوشتنشون عنوان نویسنده میدونم که نوشتنشون اصلا ساده نیست. خیلی ممنونم از پریسای عزیز امروز روایت های گفت که تکان دهنده بودن و ممنونم که با ما در میون گذاشتیم و از شاهین عزیز و مهدی عزیز. با این صحبت می‌خواستم بگم که اینجا جلسه رو به طور رسمی تموم می‌کنیم. بیرون چای و شیرینی هست. کیان عزیز اینجا خواهد بود برای امضای کتاب و بیرون میتونین کتاب رو تهیه بفرمایید. ممنونم از حضور همه.